مخاطبین از رسانه پشت پرده ماجرای فیلم استاندار سابق یادتونه تیم زنه میگه که منم داشمی رو های گلزار جابجا کرد. درود به مخاطبین عزیز، بنده امیر فردین خوشحالم که به همراه تیمم بار دیگه با یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستیم. امیدوارم که هر کجای این کره خاکی که هستید حال دلتون خوب باشه. اما همونجوری که از صدای منم مشخصه حالم زیاد خوب نیست. 4-5 روزیه که درگیر این ویروس کلک کرونا هستم. البته 2-3 روز اول فکر می‌کردم سرماخوردگیه، امروز صبح متوجه شدم که کرونا. حالم زیاد خوب نبود، چند روزم هستش که برنامه نمیتونم اجرا بکنم چون که اصلا صدام بالا نمیومد، چشام اشک میومد. امروز یه مقداری حالم بهتر شد و چون قول داده بودم که راجع به ماجرای فوت خانم زهره فکورصبور که در رسانه‌ها عنوان شده بود که ایشون خودکشی کرده، راجع به پشت پرده‌هاش و علت فوتش با شما صحبت بکنم. ببخشید بزرگی خودتون اگر صدام بالا نمیاد یا صدا مثل همیشه نیست و یه مقداری هم صورتم چی میگن بشاش نیست، ولی سعی میکنم که با انرژی زیادی براتون اجرا بکنم و ببخشید دیگه این کرونا به ما هم رسید. نکته هم بگم که این بار دومه دارم کرونا میگیرم، با اینکه 3 بار هست واکسن زدم. اما خبری که در طول 1-2 ماه گذشته خیلی سر و صدا کرد در فضای مجازی ماجرای فوت خانم زهره فکورصبور بود که ترکشش به سمت منم زیاد اومد و گفتن که امین فردین افشاگری کرده و این افشاگری ها باعث شده که خانم زهره فکورصبور خودکشی بکنه. که خیلی اومدن فحش خارمادر به من دادن، فحش ناموس دادن، مادرم و پدرم و همه فک و فامیل و جد آباد منو فحش دادن که تو افشاگری کردی و افشاگری تو باعث شده که این شخص خودشو بکشه. از اون طرف یه عده هم از آب گلالود ماهی گرفتن و با خبرهای دروغ و فیکی که زدن میخواستن از من انتقام بگیرن، به خاطر اینکه من قبلا راجع به خودشون یا رفقاشون افشاگری کرده بودم و این قضیه رو بهترین فرصت میدونستن که بگن که آره بیایم خودکشی یا فوت اون طرف رو نسبت بدیم به امین فردین، بدش بکنیم، منفورش بکنیم، مردم بهش فحش بدن، بگیم بهترین انتقام ازش گرفتیم. اما من در همون روزها اگر یادتون باشه یه ویدیو منتشر کردم و گفتم که زمان بهترین قاضی برای این اتفاقات هستش. امروز میخوام جزئیاتی رو که پزشکی قانونی در خصوص علت فوت خانم زهره فکورصبور اعلام کرده بودن رو به شما بگم که شاید با شنیدنش کرکوپرتون بریزه. و علت سکوت خانواده زهره فکورصبور هم جالب هستش که اگر دقت کرده باشید که همسر ایشون یا همسر صیغه ایشون آقای مهران مهام سکوت کردن و به هیچ عنوان راجع به این قضیه اظهار نظر نکردن. رفیقای صمیمی و سلبریتیاش که سلبریتی هستن که اصطلاحاً با خانم زهره فکورصبور دوست بودن که همه ماشاءالله رفیق فاب و یه عده‌شون میگفتن که اصلا شخصا خود خانم زهره فکورصبور رفته اون دنیا به من خبر داده که علت خودکشی امین فردین بوده. بقیه هم که قربونش برم همه خاطرات تعریف میکنن و دیدید دیگه تا یه شخصی فوت میکنه همه میگن که ما دیشب خوابش رو دیدیم و فلان و بیسان و بهمان. هر کسی هم از سمت خودش یه ماهی نسبت به این قضیه گرفت. از آب گلالود ماهی گرفتن که کنتور نمیندازه. در خصوص خانم زهره فکورصبور هم این ماجرا وجود داشت. اما ما صبر کردیم که حالا هر کسی هر اظهار نظری که دوست داره بکنه و نکته‌ای که وجود داشت این هستش که من همیشه میگم وقتی که مردم ما سواد رسانه‌ایشون پایین باشه نتیجه میشه همین. خانم زهره فکورصبور 5 ساعت نبود فوت کرده بود اومدن گفتن که خودکشی کرده، یعنی تو رسانه‌ها اومدن اعلام کرد. نه منتظر شدن که پزشکی قانونی جواب سمشناسی رو اعلام کنه، نه منتظر شدن که خانواده‌های نزدیک خانم زهره فکورصبور یعنی شوهرش یا اصطلاحاً مادرش یا خواهرش بیان اظهار نظر بکنن. سریع بریدن و دوختن و تا تونستن راجع به منم خبر زدن. هرچند بازپرس ویژه پرونده آقای محمد رضا صاحب جمعی به صورت علنی اعلام کردن که با رسانه هایی که عنوان کرده بودن خانم زهره فکورصبور خودکشی کرده بوده داخل ایران هم هستن باشون برخورد میشه. خودتون میدونید دیگه، اون یارو پسر پشمکی تیم پلاس کیکی اون یا اون دکتر فیکو، همه اینا که من البته خودم به صورت قانونی با اینها برخورد خواهم کرد. هم توی کشوری که زندگی میکنم حالا اینا ان شاءالله میخوام ویزا بگیرم و بیان اینجا خدمتشون خواهیم رسید. به حال الفاظی مثل قاتل، الفاظی همچون نمیدونم
هروز این چرت و پرتایی که به من نسبت دادن بار قانونی داره و ان شاءالله رفتیم توی دادگاه میان پاسخ میدن که این چرت و پرتایی که به من نسبت دادن باید برن جواب بدن. حالا ما به وقتش، ما خیلی آدم آرومی هم سعی می‌کنم که نسبت به موضوعات آروم و با طمأنینه رفتار بکنم. اما اون ور قضیه رو یه عده ندیده بودن. خانم زهره فکور صبور زن دوم مهران مهان شده بود. یعنی رفته بود تو خونه، رو خونه یه شخص دیگه، رو خونه یه زندگی ساخته بود. و حالا میگن که یه عده میگن پشت سر مرده حرف نزن، در راجع مرده چرا حرف میزنی فلان بیسان بهمان. گفتن واقعیت و کشف حقیقت در همه جای دنیا اتفاق میفته. در ویدیو هم گفتم مایکل جکسون بعد از اینکه فوت کرد، حتی بروسلی و کسای دیگه که حالا خیلی از شما اسمشون شنیدید، سالها در خصوص فوتشون و در خصوص زندگیشون صحبت میشه. اما توی ایران تا ما میخوایم صحبت بکنیم میگن امام و انقلاب و اسلام به خطر افتاده. اما این ور قضیه رو نمیدین که ایشون زن دوم یه شخص دیگه شده بود و خودتون نمیذارید جای زن اول مهران مهان. یک 2 دقیقه یکم خودتون بذارید جای اون آدم. ولی چون حالا این سلبریتی بوده، چون این آدم معروفی بوده، آدم معصومی هم باید باشه. اگر باید باشه من نمیدونم. اما نتیجه پزشکی قانونی اون چیزی هستش که اعلام شده و امیدوارم که خانواده زهره فکور صبور هم بیان علنی اعلام بکنن. اما من نمیدونم چرا تأکید دارن که این قضیه رو محرمانه نگه دارن و چرا نمیان در خصوص جزئیات پرونده صحبت بکنن. رسانه های داخلیان که روزهای اول بال میزدن و هی میگفتن خودکشی، چرا نمیرید جزئیات پرونده رو از پزشکی قانونی بگیرید؟ خبرگزاری‌ها چرا نمیرن جزئیات پرونده رو بگیرن؟ بابا شما تو ایرانید، برید بگیرید. من میگم شما برید برگه بیارید بگید نه ضد اینه. خانم زهره فکور صبوری که متولد 2 فروردین 1357 بودن، 10 اسفند 1400 هم عنوان شده که ایشون خودکشی کرده، که امروز ما میگیم خودکشی در کار نبوده و فوت بوده. حالا فوت چی؟ اینجاش جالب. توی نتایج سمشناسی عنوان شده که خانم زهره فکور صبور در روزی که یعنی اون آزمایش سمشناسی گرفتن که توی خونشون الکل کشف شده، یعنی دوز بالای الکل، نه اینقدر دوز بالای الکل رو مصرف کرده بودن و همچنین ایشون چند وقتی رو به پزشک مراجعه کرده بودن و یک بیماری عفونی تو حالا قسمت حالا واژن اینا داشتن، به خاطر حالا معلوم نیست، و قرص تینیدازول اگر درست تلفظش کرده باشم، دوستانی که حالا بحث داروسازی یا چیزهای مختلف میخونم امیدوارم که تصحیح بکنم و بر من ببخشید. من دکتر داروساز نیستم و فقط چیزی اطلاعاتی که پرونده به دستم رسیده شد. قرص تینیدازول مصرف کرده بوده که این قرص برای حالا مقابله با انگل و باکتری و چیزهای مختلف و جلوگیری از عفونت، که این قرص کلا با الکل مشکل داره. البته بیشتر قرص ها با الکل مشکل دارن. یعنی شما وقتی که حتی استامینوفن هم مصرف بکنید، الکل بعدش مصرف بکنید، دوز این قرص رو چند برابر میکنه. اینو متخصصان امر پزشکی میگن، من نمیگم. و این قرص با اون الکل نساخته و متاسفانه باعث شده که خانم زهره فکور صبور اووردوز بکنه، یعنی اصطلاحاً بدنشون دیگه نتونه مقاومت بکنه نسبت به این قضیه و اصطلاحاً جون خودشون رو از دست میدن، که در روزهای اول عنوان شده بوده که ایشون با 100 تا قرص خودکشی کرد، که خبرگزاری رسمی هم اعلام کردن. ما از قول خبرگزاری اصلا چند قسمت اشاره کردیم این نکته. اما این موضوع رو شما میتونید کی اصطلاحاً راستی آزمایی بکنید؟ جایی که آقای محمد رضا صاحب جمعی به عنوان بازپرس این پرونده در خصوص فوت خانم زهره فکور صبور اومدن گفتن که کلا ماجرای خودکشی کنسله. بازپرس پرونده گفته و حتی اون مصرف 100 قرص رو هم کنسل دونستن و گفتن که نتایج سمشناسی و نتایج پزشکی قانونی چیز دیگه ای رو میگه. و از اون طرف با پرینت SMS هایی که در اختیار بازپرس پرونده قرار گرفته عنوان شده که خانم زهره فکور صبور همزمان با 4-5 تا مرد مختلف در ارتباط بوده که شب قبلش
با یک شخصی ارتباط داشته که اون شخص رو آورده بودن توی دادگاه و بهش گفتن که شما چه نسبتی با خانم زهره فکور صبور داری، که اون شخص هم بنگادار بوده. دارم دیتیل میدم بگیرید جزئیات پرونده رو. و اون شخص هم رفته یه برگه آورده گفته که من خانم زهره فکور صبور رو صیغه کردم، حالا تا چقدرش راسته چقدرش دروغه رو ما نمیدونیم، و گفته که من صیغه بودم و با ایشون ارتباط داشتم و تا چند سال قبلش هم باش بوده. که از اون برم آقای مهران مقام هم رسما اومد اعلام کرد که ایشون زن دوم من بوده، تو در خبرگزاری ها هم اومده بوده. چرا خبرگزاری ها این دیتیل رو اعلام نمی‌کنن؟ چرا نمیان بگن که تو خون خانم زهره فکور صبور الکل و مصرف این قرص بوده و این دوتا باعث شده که ایشون اووردوز بکنه؟ چرا نمیان بگن که ایشون توی پرینت مکالماتشون و اس‌ام‌اسشون ارتباط با مردهای مختلف بوده؟ چرا نمیان بگن که ایشون زن دوم تهیه کننده بوده؟ آها، بیان بگن امین فردین اون بده‌ای که ازش ساختیم میشه خوبه. بیان جزئیات پرونده رو بگن. اگر غیر از اینه بیان به مردم نشون بدن. اصلا نمیخوان اینا رو بگن، اصلا بیان راجع به این قضیه شفاف سازی بکنن. دیگه آقا وقتی یه سلبریتی مملکت فوت میکنه و جون خودش رو از دست میده، مسئولان، حالا قوه قضاییه است، نمیدونم پزشکی قانونی، هر کجایی که هستش، میاد راجع به این قضیه شفاف سازی میکنه، میگه علت فوت این بوده، بیاد علت فوت رو شفاف سازی بکنه برای مردم. میگه چیز دیگه یا چیز پیچیده یا این قضیه. اون نمیدونم خانه هنرمندانه که کیه که راجع به من نامه زده بود به قوه قضاییه که گفت بود آیا باید جلوی این گرفته شاید یه سری چرت و پرت دیگه که نوشته بودن نامه بزنید شفاف سازی بکنید واسه مردم. بگید خیلی چیز پیچیده و عجیب و غریبی هم نیست. آقای محمد رضا صاحب جمعی هم که ایشون دست به مصاحبهشون خوبه، میتونید از ایشون هم خبرگزاری ها و رسانه ها مصاحبه بگیرن و ایشون هم میتونه به عنوان بازپرس پرونده راجع به اظهار نظرهایی که من در یک رسانه بزرگی که این همه بیننده دارم عنوان میکنم بیاد اظهار نظر بکنه. خانواده‌اش هم بیاد اظهار نظر بکنه. خانواده‌اش حاضرن بگن که زهره فکور صبور خودکشی کرده، نیان بگن که الکل مصرف کرده با یه مرد دیگه بوده، نمیدونم قرص مصرف کرده. این شده وضعیت ما. خود آقای مهران مقام من نمیدونم چرا نمیاد راجع به این قضیه صحبت بکنه. بیاد شما شفاف سازی بکنید راجع به این قضیه صحبت بکنید. اون پیجای زردم که ولش کن، میدونید که دیگه این حجم خبرهایی که اومد در اینستا توسط یک گروه‌هایی که بهشون میگن گسترده اتفاق میفته. راجع به گسترده هم توضیح بدم، جالبه و به دردتون میخوره. حالا یه مقدارش ربط داره به خانم زهره. یه سری افراد هستن که اینها مثلا تو پیج 7 تا 10 تا پیج اینستا دارن. حاشیه زرد، حاشیه پلاس، ایکس، وای، نمیدونم اخبار بازیگران، اخبار هنرمندان، کل اخبار هنرمندان باشه. یه سری پیجای دیگه هم هستن، مثلا یه شخص خودش 5 6 تا پیج داره. مجموعاً مثلا 10 نفر آدمن، هر کدومشون هم 10 تا پیج دارن، پیجاشون هم 200 و 300 و 500 و 1 میلیونه. 10 تا پیج میشه 100 تا پیج. بعد یه نفر لیدر دارن که اون طرف مسئول گسترده است. مثلا من لیدر این تیمم، میان بهش میگن که آقا ما بهت مثلا ویوی یه دونه تک تومانی میدیم که مثلا 100 تا پیج دیگه دفعه میشه 50 میلیون ویو مجموع همه این ویوها، یا مثلا یه دفعه میشه 400 میلیون ویو، 500 میلیون ویو. به طرف 500 میلیون پول میدن، 400 میلیون پول میدن، میگن که این ویدیو و این تایتل و این عکس رو شما بده این کسایی که اصطلاحاً زیر دستتن پخش بکنن، گستردن. اونا هم براشون فرق نمیکنه، پول براشون مهمه. میگن که اوکی تیتر بزن امین فردین قاتل زهره فکور صبور به خاطر افشاگری‌ها. اینم میده این 10 نفر، این 10 نفر هم تزریق میکنن تو 10 تا پیجشون، یه دفعه میشه 100 تا پیج. کل اینستا اکسپلورر که باز میکنه همه میگن که البته این قضیه سود داشته، اولش 700 هزار تا دنبال کننده و اضافه شد پیجمون شد 1.5 میلیون. نمیتونم بگم. ولی از اون طرف یه 400 خورده میلیون، یه دونم 300 خورده میلیون تزریق کرده بودن که به این گسترده ها که اینا خبر پخش کنن که امین فردین. اما من گذاشتم زمان بگذره، همچین افشاگری رو کردم که آبرو شرف نداشته اون آدمایی که پول دادن بره، حتی ندارن حالا براش بره. بازم تاکید میکنم خانواده‌اش پزشکی قانونی، دادگستری و بازپرس پرونده، برید رسانه‌ها پیگیری کنید، علت فوتو بگید.
ما در آوردیم این بوده. یه مقداری هم بخوان تکذیب بکنن برگشت در میارم از پزشکی قانونی بهتون میدم. تو ایران هم که قربونش برم خیلی راحت پیگیری این چیزا پیدا کردن این برگا. حالا ما نگه داشتیم به وقتش. من همیشه گفتم ما 20% 30% از دیتاها رو عنوان میکنیم، منتظر میشیم تکذیب بکنن. تکذیب کردن بقیه سند رو نشون میدیم به بعد. اون موقع قیافه ها دیدنیه. حالا ما صبر میکنیم ببینیم که چه جوابی میدن. مرسی که با ما بودید. اگر دوست داشتید کانال ما رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و دوستان خودتون به اشتراک بذارید. ببخشید که من صدام گرفته یه وقت بگم حالا اولا خوب نیست، کلی هم عرق کردم دیگه، این بیماری دست سر ما برمیاد، صدام هم بالا نمیاد. دوست داشتید ممنون از شما.